خیلی. 280 205. وایسا جلو در. فقط منه شما نمی‌خوری وایسا جلو در برای منم داستان داری جلو در این بر من کترش دیدم ریخته هم لباس Sigar. Hanım yapıştı benim başımdan. Evvel kazaklı. Ne kadar diyecek? دستی کار به
اولیگه نکرده. اولیگه نه، اولیگه. Super. Robert. خانم تو کل دستش خانم تازه خوشمزه نرم و تازه داغ خوشمزه داغ و تازه بعد 280 250 بفرمایید ساده 35 تمامی اناسا و خیمالا فقط ساده 35 تومان عوض شده بفرمایید. نلا رو ببریم
Merci. برو میشه بری من دیگه بسر بابا جلو رو نمیبینی که نشی شرف نشی